تو این ویدیو بچه قراره در مورد کاستوم ویژوالا صحبت بکنیم. یه کاستوم ویژوال رو با هم دیگه میبینیم من میسازم و برای بقیه موارد میریم از اکستنشن های تابلو استفاده میکنیم. به صورت رایگان یا پولی براتون قرار داده که شما میتونید از اونها استفاده بکنید برای دید بهتر و داشبورد قشنگتر که ارائه بدید. تو بخش اولی کاستوم ویژوال خودمون میسازیم، بعد میریم ببینیم چجوری از این اکستنشن ها میتونیم توی تابلو استفاده کنیم و ببریم توی مبحث داشبوردینگ و بتونیم دید و داشبورد خیلی زیباتری به کاربرمون ارائه بدیم. بریم با همدیگه توی نرم افزار این موضوع رو چک کنیم. تو بخش اول من میام یک کاستوم ویژوال خودم میسازم و میخوام یک روندی رو نمایش بدم، ولی میخوام خیلی قشنگتر این روند رو نمایش بدم. خب یاد گرفتیم دوال اکسس، یاد گرفتیم تا اینجا خیلی از موارد رو با همدیگه یاد گرفتیم و خب لاین چارت گزینه خیلی جذابی هست. من میام اینجا و از مانس استفاده میکنم، چون وقتی بچه از روند صحبت میشه ما حتما باید تاریخ رو داشته باشیم. یه سیلز قرار میدم، با نگه داشتن کنترل روی خود سیلز کلیک میکنم، درگش میکنم و کنارش قرار میدم. نگاه کنید برای من دو تا ویژوال میسازه. خب ویژوال بالایی سیلز بالاست و ویژوال پایینی سیلز پایینه. من میام اینجا سایزش رو کم میکنم و رنگش رو مشکی میکنم. خیلی سریعتر میخوام این اتفاق بیفته که ویدیو دیگه زمانش زیاد نباشه و میام سیلز دوم رو از حالت لاین میذارم رو حالت سیرکل و میام اینجا رنگش رو قرمز میکنم. سایزش هم دست خودمه، میتونم سایزش هم کوچیک بزرگ کنم، مشکلی نداره. روی میجر دوم از بالا کلیک میکنم توی روز و میام اینجا از گزینه دوال اکسس استفاده میکنم. خب سایزش کوچیکه، یه ذره سایزش رو بزرگتر میکنم. اینجا میام از گزینه کلیک راست میکنم روی بخش اکسیزش و میام اینجا از سینکرونایز اکسیز استفاده کنم که دقیقا بیفته رو هم دیگه. حالا میام چیکار میکنم؟ این هدرش رو بر میدارم. هدر اینورم بعد شما میتونیم برداریم، چون من قراره بهش عدد بدم. درست شد؟ حالا پایین رو هم میایم محور پایین رو هم ادیت میکنیم. اینجا مثلا میگیم از چه تاریخ تا چه تاریخی، هر کجا که خواستید هر تاریخی که خواستید میذارید، اما مانس آف دیتش رو برمیدارم. تایتلشه، این تایتل پایینی هست، برمیدارم که بهتر دیده بشه. خب بخش دوم چی کار میکنم؟ عددامو بهش میدم. خب دیدید یک کاستوم ویژوال خیلی قشنگ با فراز و نشیب های مختلف داره به من نمایش میده. البته بچه چون توی آل گذاشتیم هر جفت عددا رو داره میده، من یه دونه عدد بیشتر نیاز ندارم که روی سیرکل باید نمایش داده بشه. خیلی هم عالی. اینم همون عدد که روی سیرکل داره کاملا به من نمایش میده و من دارم میبینمش. یه کاستوم ویژوال خیلی ساده بود، ولی میخواستم بهتون بگم که خودتون راحت به راحتی میتونید انواع کاستوم ویژوال ها رو بتونید خودتون ایجاد بکنید و بتونید استفاده بکنید. گزینه بعدی توی شیت بعدی من از بخش مارک گزینه اتوماتیک میام ادد اکستنشن رو استفاده میکنم. اکستنشن های تابلو برای من باز میشه. کدومش رو میخوای؟ تابلو تیبل، خود اسنگی چارت. من میتونم ببین اینجا میتونید تیکشو بچه بزنید، اون فیریا رو فقط براتون میاره. خب من از اسنگی استفاده میکنم، خودش یه چند تا عکس و یه ویدیو قرار داده. اوپنش میکنم. خب میگه لولاتو مشخص کن. من خب یک لول
ساب کتگوری خواهم داشت، یا میتونیم قبلش یه کار دیگه بکنیم. من میام اینجا یه دیت اضافه میکنم توی سالهای مختلف. لول بعدیمو میذارم ریژن، فروشم توی ریژن های مختلف که حالت لینک داره میشه میبینیم، و میام از کتگوری ها هم استفاده میکنم. بیشتر هم میتونیم بریم جلوها. این حالت اسنگی چارتیه که داره بهمون میده. توی لینک ها چی؟ توی لینک ها میزان فروشم رو قرار میدم که کاملا به تفکیک داره این موارد رو به من نمایش میده و شما میبینید. حالا رو هر سال کلیک کنید قشنگ کاملا میتونید رهگیریش کنید. اگه این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.